ببینید جناب صفوان، 30 روز شده که داداشم فوت کرده و شما به جای پیدا کردنشون فقط دارین دلداری میدین. هر کاری میکنین لطفاً زودتر قاتلا رو پیدا کنین، وگرنه من مجبور میشم خودم اقدام این کارو بکنم. فرهان تمومش کنین. دیگه از این ماجرا خیلی گذشته. منظور؟ 30 روز شده که برای پیدا کردن قاتلای آرمان به هر دری زدیم. تو چی میخوای بگی؟ دویدن دنبال سراب رو رها کنید. هیچی به دست نمیارین. پس تو چی میخوای؟ که من دست رو دست بذارم و بشینم اونا راحت زندگیشونو بکنن؟ همینو میخوای؟ اگه پیداشونم بکنین نمیتونین اونا رو پای چوبه دار ببرین. میدونین دیگه ممکنه همه عمرتون صرف حل کردن این پرونده بشه. حرفای زرین هم اشتباه نیست. زنت درست میگه پسرم. فکر دستگیر کردن قاتلای داداشت رو با خود داداشت یک جا زیر خاک دفن کن. مامان، شما چرا به حرفای این اهمیت میدین؟ خاله، شما منو اشتباه درک نکنین. حالا خودتون ببینین. بعد از آرمان فقط فرهان مونده. اینطوری با خلافکارو دشمنی کردن کار درستی نیست و همچنین کارش روی اونم تاثیر میذاره. هر روز با وکیلا و پلیسا باید سر و کله بزنه. از شرکتش هم تماس گرفتن. از خودش بپرسین. تماس گرفتن. اما لازم نیست نگران باشین، من از فردا میرم سر کار. حرفای زرین هم اشتباه نیست. تو پرونده آرمان رو به خدا واگذار کن. اما مامان، همین که گفتم. تو به فکر بقیه که زنده موندن باش. پرونده آرمان رو فراموش کن. حواست به کار خودت باشه. زرین یه لیوان چای برام درست کن دخترم. چشم خاله. چی شد؟ زرین چی شده؟ چی شد زرین؟ چت شده دخترم؟ زرین؟ چی شده زرین؟ زرین چت شده؟ زرین؟ زرین؟ ای خواهر، تو اوج جوانی بیچاره بیوه شده. همین که ازدواج کرد مادر و پدرش فوت کردن. الانم شوهر جوونش. خیلی دختر بدشانسیه. بدشانس چرا؟ والا من نه، بلکه همه محل اینو میگن که بعد از ازدواجش توی 1 سال شوهرشو به کام مرگ کشونده. اونا مزخرف میگن. و شما اومدین نمک روی زخم ما بپاشین؟ خواهر اینو که من نگفتم. هرچی از مردم شنیدم همونو بهتون گفتم. مگه چیز غیر از این؟ اخبار رو به ما برسونین. هر کسی بهتون هرچی گفت بهش بگین بیاد پیش خودم و جلوی خودم این حرفا رو بزنه. من که اومده بودم به خاطر پسرتون تسلیت بگم. درسته، تسلیت گفتین. فاتحه و تسلیتتون به ما رسید. والا به نظر میرسه شما فاتحه مراعات و احترام رو خوندین. زمونه خوبی نمونده، برعکس از یقه آدم میگیرن. از اینجا بریم. آره دارم میرم. منم علاقه‌ای ندارم توی خونه‌ای بیام که چنین دختر منحوسی زندگی میکنه. من نمیفهمم مامان، چرا شما میذارین همچین آدمایی خونمون بیان؟ تو نگران نباش پسرم. من خیلی خوب جواب اون زن همسایه رو دادم. راستش خاله، مردم اصلا درک نمی‌کنن. اون روز تابوت آرمان هنوز توی خونه بود، اما زنای محل غیبتاشون رو شروع کرده بودن. اهمیت نده دخترم. مردم برای غیبت و چغالی کردن فقط دنبال موضوع هستن. آره درست میگین. توی مراسم ختم آرمان با مادر آقا بشیر هم نزدیک بود دعوای خیلی بزرگی بکنن. اون چرا؟ میگفت که بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. زن بیوه نه مال خونه است نه مال بیرون. بس کن دیگه زرین.
این چه مزخرفاتیه داری برخورد میکنی؟ حالم بد شد دیگه. خب چیه؟ منم عصبانی بودم. الو؟ بله فرهان، خودم هستم. بله اون جواب آزمایش همسر منه. بله چی شده فرهان؟ چی شده پسرم؟ خب پسرم بگو دیگه چی گفتن؟ مامان شما داری مادر بزرگ میشی. چی؟ خدایا 1000 بار شکرت. تارا نیست؟ آره تارا چی شده؟ تارا دخترم. تارا چی کار کردی؟ فرهان داری چی کار میکنی؟ چی کار کردی؟ بلم کن، این یه انسانه. اما اون بی‌بس. یا زود باش بلندش کن. تارا دخترم. تارا دفعه بیا. وای تارای بیچاره رو ببین. بیخیال مامان، این کاراش به خاطر جلب توجهه. اگه میخواست بمیره پس چرا منتظر بود این همه وقت از مرگ آرمان بگذره؟ آره راست میگی، الان فهمیدم چه خبره. همدردی با یه زن جوون بیوه برابر با بازی کردن با گلوله آتیشه. منم از همین مسئله میترسم. این دختره که هست همه خوشحالی زندگی ما ازم میگیره. چرا انقدر چرت میگی؟ به خدا توکل کن. دارم راست میگم مامان. وقتی یه خبر خوشحال کننده بهم میرسه این یه کاری میکنه که همه توجه ها به سمتش جلب بشه. مثلا کار امروزش. من که میگم به محض اینکه عدتش تموم بشه پسر باشه یا پیرمرد براش پیدا کن، ردش کن بره. من که دلم میخواد همین الان اونو رد کنم. وایسا دکتر اومد. دکتر؟ همه چی خوبه؟ حال بیمارمون چطوره؟ خانم دکتر لطفاً خبر بدی بهمون ندین. خاله بذارین یه بار حرف بزنه. معذرت میخوام، ما نتونستیم بیمار رو نجات بدیم. چی؟ تارا دخترم. وای خدا، چطور امکان داره؟ این دروغه. دختر من نمیتونه ما رو ول کنه بره. خدا بهتون صبر بده، ولی واقعیت همینه. شما لطفاً با من بیاین، باید جسد رو تحویل بگیریم. خاله چرا ما رو ول کرد و پیش آرمان رفت؟ خدای من، واقعا این اتفاق افتاده؟ چقدر راحت رفت. من فکر نمی کردم دعام اینقدر زود قبول بشه. خدایا ممنونم. نسبتتون با این شخص چیه؟ فکر کنین داداش بزرگشه. ایشون با مرحومه چه نسبتی دارن؟ من حتما باید توی گواهی مرگ ثبتش کنم. من راستش ایشون زن مرحوم داداشمه. شما برادر شوهرشین؟ بله. چرا؟ چی شده؟ من فکر میکردم این قضیه خودکشی حتما، اما این قتلم ممکنه باشه. این چه حرفیه که میزنین؟ خب همون چیزی رو میگم که هر روز توی بیمارستان میبینم. به هر حال پلیس میاد و اظهاراتتون رو میگیره. شما جسد رو شناسایی کنید و اینجا رو امضا بزنید. این که تارای ما نیست. چی شده؟ حالت خوبه؟ نکنه خواب بدی دیدی؟ آره شاید خواب دیدم. شما که از بیمارستان برگشتین؟ چند دقیقه پیش اومدم. حال تارا خانم چطور بود؟
از قبل بهتر بود. خون زیادی از دست داده، به خاطر استرس بیهوش شدی. دکتر مراقبش هستن. شما هم خیلی خسته شدین. هیچ کی شما رو درک نمیکنه. کی منو درک نمیکنه؟ ما از من ناراحت نشین، اما از وقتی آرمان فوت کرده شما درگیر این مشکلات شدین و فراموش کردین که جملتو کامل کن. دیشب بهترین خبر عمرمون رو شنیدیم. به جای جشن گرفتن اون درگیر بیمارستان و مریض شدیم. زرین تو چی فکر میکنی؟ من علاقه دارم به این مشکلات رسیدگی کنم؟ نه خیر، اما تارا خیلی علاقه داره این که مردم رو دیوونه کنه. خودتون میدونی. لطفاً زرین جان، الان خیلی خستم. منم خیلی خسته شدم. ما اصلا زندگی خصوصی نداریم. زرین، تارا هم به زمان نیاز داره تا این اتفاقات رو هضم کنیم. تا اون وقت زندگی من نابود میشه. چی میخوای بگی؟ هیچی، شما بخوابی. الان وقت خواب نیست. میرم بیمارستان تارا رو مرخص کنم، تا ظهر برمیگردم. تو یه کاری کن، برای مامان و خاله ساندویچ درست کن. منم تا اون موقع برمیگردم. ممنونم ازت. آره دیگه، ما که کلفتشونیم. چای درست کن، صبحونه درست کن، غذا درست کن. خب آبجی، دیگه باید خیلی مواظب زرین دخترم باشین. مبادا فقط حواستون به تارا باشه. نصرت ببینم آخه این چه حرفیه داری میزنی؟ من چرا نباید مواظب زرین باشم؟ هر دوشون مثل دخترم هستن. منظور من اینه الان که مسئولیت همه خونه به عهده زرین هست، بالاخره یکی باید مواظب اونم باشه. تو چرا اینقدر نگرانی؟ فرهان هست که مواظب اون باشه. بهش سر بزن، نکنه چیزی احتیاج داشته باشه. فعلا شما بیشتر از حد نیاز نگران اون هستین. یه ذره خودتون رو کنترل کنین، وگرنه کنترل کردن زبون مردم خیلی سخت میشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा